کامای گل سلام. به 23 مارچ را خبر است از استیت روزانه است یک باکول کلoroquine است مخوره و او خود چه فوت مونه همو ترکس و خاتوی خورم داده بوده و خاتوی زو است دمانی آی سی اسپیتال موره دیگه او کلoroquine که او خورده بوده و اصل است برای فیش تنک است، برای صفایی فیش تنک است استعمال میشده. دیگه او است از پیت استور خریده بوده. دیگه کلoroquine که تو برای علاج ملاریا استعمال میشه و میتر کسته برای پیشگیری ملاریا استعمال میشه و کلoroquine تو کسته ضرورت نسخه دکتر میشه، بغیر نسخه دکتر کسته تو از منی فارمسی کسته خریده نمیتونی. خب این واقعه کسته چطور یک نشنل نیوز جور میشه الان که یک ریزه واقعه از این واقعه کلوم میشه. دیگه چرا نشنل نیوز جور میشه؟ از خاطر ازی که چند روز پیشی کسته صدر امریکا کسته موجوده صدرشی دونالد ترامپ کسته او دمونی گو پرینس کانفرنس گفته بوده که کلoroquine کسته میتونه چه زمانه علاج از کووید 19 یا می کرونا ویروس که موجوده در صورت وبا اختیار شده ایور کسته علاج از میشه. دیگه مقصدی بیان کدو از استوری بود که منیزی کسته دو سیکشن در یک سیکشنی است که اگر گو انسانی که تو بلیزو کسته بروسه منی وقتی که او سجشن میده او سجشن کسته دبلی انسان کسته سرانداز میشه. دیگه بروسه کسته خاص طور انسان بلی که چرنگ آدم بروسه نه یاو که کسته از پوزیشنی اتارتی باشه، مثل که صدر یک ملک خو یک بسیار قابلی بروسه انسان میتونه باشه، یا مترگو دنا پروفشنل انسان میتونه باشه، یا گو انسانی که مثلا کسته منی اجتماع کسته گو کلانی سی مردم بلیزو کسته بروسه منه، یا میتر کسته گو کلوز رشته دار کسته یا مثلا کسته دوست یا گو کس که تو خیلی و خیر خواسته سجشن از نکسته بلی انسان کسته بسیار سرانداز میشه. و دومنه سیزی ستوری است که اگر انسان ها وقتی که دسپریت سیچویشن باشه، مثلا هر چقدر که تو دسپریت باشی امو کس کسته پاور سجشن زیاد میشه. بس بعض اوقات اگر دسپریشن کسته یعنی اگر حد زیاد باشه لازمی نیست که مطلب دیگه طرف کسته قابلی بروسه انسان باشه. میتونه از هر انسان کسته مطلب از نا قابلی بروسه ذرایم کسته تو بلیز نا کسته اعتبار کنه یک بلی مردم اثرانداز میشه اونا کسته میتونه اونا عرب کسته استعمال کنه. ما میخوام یک مثال بدم دیگه. می دمزی دورانی وبا کسته یک ویدیو کسته دبلی سوشل میدیا مات ویدیو کسته یک مرتکه ایرانی است، یک باکول ایرانی است که ویدیو رو کسته میشنه جور نمیتر که ما همش روی دور کامera شتم مگم و میتر روی دور کامera مگه دیگه وی استوری رو تر بیان منه که دختر ازو کسته خبر مطلب کو تلفن مایه که مثلا دختر ازو کسته چیزه زی کرونا ویروس گرفته و کسته هاسپیتالایز شده و بسیار د کریتیکل کندیشن است. دیگه این مرتکه کسته که مو برای دیدار دختر خو برای عیاده د دختر خو د هسپتال که مورا از رای خو کیلو لیمون گرفته بزور مورا جوس کدمی د مطابق استوری خود چی و جوس رو کسته بزو کسته دختر خور جوس لیمون کسته دختر خور میده دختر شی صبح کسته دخترش تیک تاک میشه و دکترام کسته ایران میشه که این دختر این خاتو دختر چطور کسته اورنایت کسته ویروس شکست مطلب چطور اورنایت کسته تیک تاک شد. دیگه خلاصه ای استوری زباکول بود و زباکول بیان چه مگه که چر کسته لیمن داد و زو مگه که ما کو منین زی کتاب طبی کسته مطلب کستم زی حکیمی والا گودن کتاب خوانده بوده که کسته لیمن کسته علاج یک بلوغ ناجوری است. دیگه علی قدزی مسئله قدزی ویدیویی است که او باکول کسته نه دختر خور نشان میده که او هاسپیتالایز بوده، نه کسته او دختر خو انترویوش نشان میده، نه کسته او گو دوایی شی گو چیت شی مطلب گو سورس ایویدنس نشونه میده که دختر ازی واقعی جور ناجور شده بوده و واقعی کسته هاسپیتالایز شده بوده و واقعی ریکاور شده بوده و اورنایت ریکاوری داشته. و دویمی است که مثلا گو چیزا دکتر هم کم نشان نمیده که واقعی نشان بگه که مثلا این دکتر واقعی مطلب کنفرم کنه کان یعنی تو مریض داشتی واقعی کسته اینتر اورنایت کسته سیشته. خلاصه مردم بغیر از که سوچ کنه که و تو باکل کی واقعی کی بیان منیزی کسته چه حقیقت دیگه مردم کسته مطابق سورس از ما کسته سوشل میدیا دیگه مطابق سوشل میدیا که نیوز فیچ گرفته ما کنفرم نمیتونم یه است که مردم یک بلوگ از پشت لیمن خریدو شروع میشه و قیمتای لیمن کسته چند برابر کسته قیمت بال مور خاص در زو علاقه که فارسی زبان ایری است.
دیگه خلاصه این نشان میده وقتی که مردم این مثال رو میخواستم بیان کنم، خاطر از که وقتی که انسان در desperate سیچویشن میشه او تایم که است اونا پاور سجشن حتی که از گو مطلب یک سورس که کردیبل نباشه از اون جمع که است مردم بله ازو که است عمل منه. دیگه مثال چی است که مطلب بله نیوز ماه که ویتامین سی که است امین سیستم انسان را که است بوست منه. دیگه مردم که است یو خماخی مثال اینجوری در اوقاب شمیستم دیگه از بله شلفا که است ویتامین سی که است پورا غیب میشه. چیزا که است ویتامین سی گولی در صورت گولی در صورت گمی یا مثلا در گو صورت دیگه که میشه و از بله چرا که مردم استاک کدو شروع نمودر که مردم که است چیزا استاک کدو توالت پیپر که است استاک کدو دیام متر که است مثلا هند سانیتایزر که است مثلا صابون که است مردم استاک کدو بود دیگه ایم که است متر استاک میشه و از بله شلفا که است فول غیب میشه. دیگه خلاصه تمام از این ستوری که ما میخواستم بیان کنم دوی سه که است که مطلب پاور سجشن و امیتر که است اثری سجشن و چطور که است حالت دیسپریت که آدم میشه و پاور سجشن زیاد میشه. تمام از این ستورا مقصد چی بود که مطلب ما میخواستم دوباره کلچر آذرگی بگم. ریلیشن از این قد کلچر آذرگی چیز است وقتی که مثلا شما شاید اگزیبیشن های کلچر آذرگی روش کده باشین ما مثلا می توی سوشال میدیا وقتی که مثلا اگزیبیشن کلچر آذرگی میشه مثلا دغور توغن خاص پر تون می کانتنتس زیر کستم دیگه می سی خوراگم زی که مطلب اگزیبیشن میشه نرمالی بسیار برای ما اینترستینگ است. چرا اینترستینگ است؟ از خاطر از او که است منیز خوراکا که پیش میشه چند خوراک مثال که طور پر بوسراخ دلده امیتر که است شیر برنج و امیتر که است الوا خاص طور پر اینترستینگ لیست خوراکا است که مطلب که است دنوانی کلچر یا کویزینی ازره که است یا دنوانی خوراک ازره که است مین خوراک ازره که است پیش میشه. دیگه این چی که ما میخوایم یک کلریفیکیشن مطلب یک چیز کلریفای کنم است که ما اینتنشن از انسان را که ما دبلیشی چیزا نمونم شک نمونم اینتنشن از نه نیک اونا میخوام مطلب کلچر خود زنده نگاه کنه و کلچر خود پیش نسل ببره یاد مردم دنیا اینترودیوس کنه. خلاصه ما بیان مونم باقیش که واپس باید ببینیم مین پوینت خو دیگه می خوراکا که مطلب لیست که ما گفتم منی از لیست خوراک که بیسیکلی سه اینگریدینتس در کرتو توخ کنه الوا بوسراخ دلده که است قشر برنج که است او سه اینگریدینتس است روغن دیگه روغن توخ کنی سورس های انرژی مثلا نیوتریشن که است منیزی نیوتریشن قزنیه که سورس های انرژی آر دیگه ای که است مثلا چای که مثلا یا گندم مثلا در صورت دلده که است گندم در صورت الوا و بوسراخ که است آرد که است و در صورت شیر برنج در جای آرد که است صرف چاول ماه چای گندم باشه چای آرد باشه فر مثال یا چای کی بو چیزا باشه چاول ارسش که است کربوهیدرات که است نیوتریشن نه بلکه سورسی انرژی که است و امو تر که است بورا که استعمال میشه مثلا من بوسراغ الوا و شیر برنج که استعمال میشه بوسراغ که است ایمیدیت سورسی انرژی یعنی مثلا ارسه اینگریدینتس که من از خوراک استعمال میشه اونا که صرف برای پروواید کدوی کالریز برای پروواید کدوی انرژی برای غذاییت نیست. یعنی که است مطلب اونا هلدی خوراک حساب نمیشه که است منیز نه که است غذاییت نداره مطلب غذاییت از ما است که دمنیز نه که است ویتامینز و مینرالز و پروتئینز که مطلب که تو جان انسان ضرورت داره منیز نه که است منیز این مواد که است غیب است. دیوم پارت از است که خوراکای که دمنی عنوان که مطلب خوراک آذرگی پیش میشه مطلب عنوان کلچر آذرگی پیش میشه این که است خوراکای دیسپریت سیچویشن است. معنی دیسپریت سیچویشن چیز است؟ ما میخوایم یک کم دور دراز میشه قبل که یک مثال بدم در 1929 که است یعنی 1929 که است استاک مارکت که است در منی امریکا که است کرش مونه یک گلوگ مردم که است جاب خور لوز مونه و یک گلوگ مردم که است سرمایه خور که است لوز مونه سیچویشن بسیار که است دیسپریت میشه و در این دیسپریت سیچویشن که است خوراک که است چنج یک خوراک یک ازو چیز است که بسیار بلیز و اثر انداز میشه از این پیش که مردم که مکد اونایی که است فرش اینگریدینت استعمال کرد برای خوراک یعنی مثلا که است اونایی که است فرش گوشت میورد یا فرش سوزی میورد اونا که است در خانه کوم شد لیکن در این چیز که است دو تکنولوژی که است بسیار امپورتنس اختیار مونه یک کین فود که است از خاطر از که کین فود که است ارزانه و متر که است او که است نیوتریشن هم که است دمنیش داره او که است تا دیر مور یعنی مطلب قیمت کم اویلیبل خوراک است و لیکن او بلند فود است
लेकिन बावजूद از که بلند فود است دیگه یک است استعمال از کافی زیاد میشه خاطر از که تو که شلف لایف از که است بسیار دراز است دیگه که است قیمت ارزان است تمام امپورتنت چیز که است یعنی کین فود تکنولوژی چیزی پیش بود لیکن که است پاپولارایز شده از دوران که است دیگه که است فروزن فود یعنی مطلب تو که است خوراکی که تو فریز منی که است خراب نمیشه گوشت کلان چیزی سی فروزن فود میشه و هی که است پارتی خوراکی امریکا جون شد گریت دیپریشن ختم میشه یعنی دوران تا سیکند ورلد وار که شروع میشه جنگ جهانی دوم شروع میشه مطلب گریت دیپریشن که است ختم میشه لیکن او پارتی کلچری فود که است امروزم که است تا امروزم که تو برتو کنی فروزن فود کین فود یک کلان ایسی گروشری است یعنی یک کلان ایسی زی خوراکی مردم میخره دو کلان ایسی که است تانوس که است دیماند زیاده لیکن اگر تو بخوای گو جای که است کویزین امریکایی رو شو کنه مطلب تو جای نمیگنی که امریکایی که است وقتی که کلچر خورن شو میده اونا که است کین فود بیار لاین کنه یا مثلا نه که است فروزن فود لاین کنه چرا از خاطر زو که است اونا خبره که تعلق از دو خوراک که است قد desperate time است یعنی اون تایمی که مطلب اکونومیک سیچویشن مارکت امریکا که کریش کرد و پوره دنیا که است مارکت کریش کرد مردم unemployed شد و مردم سرمایه خز دستن یعنی desperate situation بود این خوراکام که دمانی خوراکار که مال لیست نام گرفتم و دمانی کلچر از رگی نشون ده ای کست خوراکای desperate situation هستن یعنی کست دزو ای کست خو یعنی مطلب از ما از desperate situation است که یعنی 120 سال پیش کی عبدالرحمن کی دبلی ازرجاد مملکت هر چقدر که زمین حاصل خیز و آباد بود ورس پیش مردما گرفت یا او مردمایی که دمنی شهر میشیشت یا مردمایی که دمنی آباد جای میشیشت اونار کست مردمار کست بی خانمان کرد و زمیناش قبضه کرد دارایی و هر چقدر که مطلب کارآمد انسان و هر چقدر ایسی اونار تمام نابود شده است پیش آزره گرفته شده آزرگو صرف دمنی یک چندن ریزه دهاتا دم بسیار محدود وسایل که است اونا مجبور میشه زندگی کنه و امورم که است دمزو علادم اونا آرام نمیله بلکه بلیز ناس که است ټیکسیشن میل یعنی خوراکار که تو نشو میدی این که است صرف برای سروایول ولا خوراکا بده دیگه این که است ما نمیخوایم که صرف ده حد بلیم یعنی مثلا تو خود این ترم زمانی ترمینولوژی حکومتی افغانستان است که مگه هزارجات که زندانی طبیعت است ما میخوایم میر انالایز کنیم مثلا زندان طبیعت که دو چیزا داره دو حصه داره یک زندان وقتی که تو یک انسان رو سجست منی یعنی سجست ما دوباره به ترم سجست مایم او از طرف یک حکومت رو از طرف صدر ملک شی یا فر مثال از طرف نایب صدر زو کس ملک که وقت او سجست نکی ایریا که شما زندگی منین این وطن است شما این ملک است شما چای که از رز پیدا شده باشه یا در ملک که باشه شهریش باشه آبایی ملک کس زرجادی است دیگه وقتی که مطلب او کس سجست منکی کس زندانه وقتی که تو میگی زندانه مطلب است تو درون مردماری رو میگی که مطلب شما کس آزاد نین شما کس دیپندنت زندان کی موره انسان که جرم کرده یعنی شما دگو جرم شما کس د منیزی چیزا منیزی ایریا مندن و ایریا قابل زندگی نه بلکه خو دیگه سیازی است که او میگه کس زندانی طبیعت یعنی کس مین میड نیه یعنی ساختگی نیه ساخت انسان نیه از خاطر یه نظام که زندان جور نشده بلکه از خاطر طبیعت تا که تمام بلیم را پس کنه یکی مطلب قتل عام شده و کشتار شده و غصب زمین شده و تمام بلیم پس شده و تمام کسته بلیم را که بله کیونه بله طبیعت کسته و میتر کسته ایر بوگه که فر مثال کسته خب آیا فیزیکل اویدنس کسته قدزی ترمینالوژی اگریمونه قدزی سجشن اگریمونه اگر مو مطلب زرجات تو کنی مردم برایزی که مطلب آثار قدیمی خور کی تو کنه مثلا تاریخ کوهن خور کی پیدا کنه اونا زمینار کڑا کڑا کده از پشت ازوی کسته میگشتن از زرجات خو چیزیش کسته آثار قدیمیش استاده بلکه دبلی کوه استاده کنده نمیخواد کنده نمیخواد ویزیبل معلوم میشه یعنی مثلا آثار قدیمی که مثلا د قلعه یا مثلا دیوار یا مطلب حصار کې د ګرد شار جوړ کړ د دور غزنویه اون خود بامیان مشهور جایش معلوم دار است از دور غورا کسته و اموتر کسته خود دور غورا و د دور غزنویه کسته بامیان کسته چیزا نبوده یا مثلا یا زرجات کسته یک زندانی طبیعت نبوده او کسته کانکشن داشته قد دیگه طرف دنیا غزنویه خونه تا هندوستان را کسته حکومت بوده و از پیش اگر موتو کنی 2000 قریب 2000 سال پیش را کسته که مطلب بودای بامیان که اونجا جور شده خو کسته یک امپورتنت استیشن بوده یک امپورتنت استیشن بوده دبلی سیلک رود کسته دیگه کسته یک امپورتنت جای مذهبی بودیستا بوده یعنی مثلا کسته یک مرکزی مقدسی بودیستای زمان کسته بوده
دیگه اگر ما توخکنی همین سیلک رود مثال طور پر ما بگیری سیلک رود خیلی از شمال آفریقا گرفته پوره گرد بر دریای مدیترانه که هرچقدر بوده دریای مدیترانه سی که ما هرچقدر که چیزا بوده ملکا بوده که مثلا که ما دیگه زبان که بگیم ما بتا بگی چیزا که است تا ملکای عربی که است ما بگیری و همیتر که است سنترال ایشیا رو ما بگیری تا چاینا رو ما بگیری اینا که است پوریش که است رای ولی رای سیلک رود بوده دیگه اگر بامیان که است یک ایمپورتنت استیشن بوده د منی سیلک رود آیا د نظر شما امی مردمایی که د اینچ کست تجارت میکرده تاجرا که دم زیرا ماده و ند بامیان استیشن میکرده و امی در زایرا که اونا کست میمادن که برای زیارت کست د بامیان کست آیا اونا کست خوراک از نه بوسراغ بوده آیا خوراک از نه الوا بوده آیا خوراک از نه کست دلده بوده امی کست خوراک د نظر شما ممای آیا خوراک مردمایی که د گرد بر دی مدیترانین سی بوده د شمال افریقا که بوده یا اونا که د منی صحرای عربیا که بوده یا اونا که منی پلیتوی پرشیا که بوده یا اونا که د منی گراسلند سنترال ایشیا بوده یا اونا که د گرد یلو ریوری چیزا بوده چاینا که بوده یا اونایی که د منی گرد بر دریای سیند هندوستان که بوده آیا اینا کس تمام خوراکای از نه کس بوسراغ بوده دلده بوده دیگه مطلب ما میخوایم کس شما سوال کنیم مطلب یک کس شما سوچ کن خب مقصدی همین تمام واقعه که ما گفتم این است که مثلا وقتی که یک کلچر یک مثلا یک اگزیبیشن میشه منیزو که است خوراک را که شما پیش منین اصل شما که است در اون نسل سجست منین که یعنی که است کلچر شما یعنی طرز زندگی آبا و اجداد چی بوده یعنی که است میراث فرهنگیش بوده ما متر که گفتم مطلب دوباره میخوام کلیریفای کنم مو آدمایی که مطلب اگزیبیشن منن نیت از نه نیکه ما بله نیت از نه کس شک نمونم ما اینج کس بلیم نمونم بلکه ما ایر کس میگم که اونا شاید کس زیاد غور نمونه فکر نمونه معنی زیر یا اثر زیر کس اونا کس سوچ نمونه برای موجوده نسل و برای دیگه دنیا کس برای نسلای آینده و امیتر کس پرسپشن دیگه مردم که تو د ذهن دیگه مردم که است یک پرسپشن از ازره که تو میخوای جور کنی آیا پرسپشن مردم ازره نمیه مثلا تو کس همینطور یک دسپریت خوراک رکست تو میخوای پرسپشن ازره پرسپشن کلچر ازره کس جور کنی خب دیگه اینال کس ما دوباره کس ما مایم طرف سوال مقصد پوریم زی ویدیو که ما خواستم جور کنم اصل بود که ما مثلا یک سوال مطرح کنم و خاص طور پر از یک نو نسل خوب نوجوانای بخوایم دختر و بچه اردوش که است که بشن سوچ کنه که آیا برای آزره کسته این مناسب است که مو خوراکی دسپریت تایم خوراک است ایز کلچری آزره کسته پیش کنی یا نه مو کسته و مترک مو مگی مو ترک و مغول استه اگر مو واقعی کسته ترک و مغول استه خب مو باید کسته وارثی پوره فرهنگی که ترکا جور کرده و مغولا جور کرده مو وارثی فرهنگ تمام از نه یا مو نه باید کسته مو کلچری آزره کسته باید پورا زو وراثت را کس مو باید کلیم کنی و فرهنگ ازره د زو حد باشه وقتی که مو مطلب کلچر ازره اگزیبیت منی زو باید مو فرهنگ ترکا و مغولا را هم کس مو پیش کنی همونطور که مو خبر ما نمیخوام ریپیت کنم لیکن تمامی خبره که مطلب مغولا کست خوونه د بلی هندوستان حکومت که زبان اردو کست پروداکت از نه است قوالی پروداکت از نه است امی کویزینی که نورت اندیا که کویزین چی پیش میشه تمام کست از کویزین مغولا اصل کست اینا رو مغولا وردن واقعی خوراکای اندیا رو شما خبر خوراکای ساوت توخیم از مو فهمن که مطلب پیش از مغولا و نه دیگر رنگ خوراک داشتن مغولا که ماده خوراکای از نر کست بدلی کدام تر که زبان چی بدلی کده اردو رو وردن هم تر که قوالی رو وردن هم تر که صوفیزم رو کست اینا کست د نورت اندیا این کست وردن اینا تمام کست میراثی فرهنگی مغولای د اینچ کست وارثی فرهنگ مغولا کیه آیا کست اردو سپیکینگ هندوستانی که د شمالی اندیا مشنونه است اما نمیگم که اونا نیست لیکن اصل که مغولانش که مندن بغیر آوتساید منگولیا کلانترین پاپولیشن خوازده است اصلا کست و همون تر کست که مو ترکار تو کنی صفویه ترک بوده دیگه سرکه صفویایی که مطلب شیعه دوباره زنده کردن و امی موجوده حکومتی که مطلب که جور شده امیر خب بنیاد چی اصل خود صفویه هیشت مثلا کسته در صورت حکومت پیش از صفویه شیعه ایج وقت کسته چانس نداشتن که حکومت جور کنن ما مثلا فاطمی در گپش نمیزدم چرا که فاطمی کسته 12 امامی نبودن
دیگه کسته دیگه مو گر توخ کنی سلجوکان توخ کنی که موجوده ترکیه که اونا کسته بنیاد چشتن یا بنیاد خلافت عثمانی کشتن اینا خو یک کلان یک بسیار ریچ کلچر داشتن اینا کسته دمونی علم و هنر کسته بسیار زیاد کنتریبیوشن داشتن منی طرز حکومت داری کسته. آیا سوال ما دوباره میخوام ریپیت کنم آیا اگر آزره ترکو مغول است واقعی و ترک موموگی بس مو وارث تمام از فرهنگ است آیا مو فرهنگی ازرار که منو شو میدی کلچر از رگانو شد منیزم فرهنگ ترکا و مغولا پرش شامل باشه یا نه مو کست تو کلچر ازرار کست صرف ده حدی چندن دهات که اونا کست صرف ده دیسپریت سیچویشن اونا کست سیاسی طور پر کست او کست یعنی مطلب ده طور یک دیسیژنی یک حکومت غاصب کست اونا کست ده زندان طبیعت جور کرده نه زندان طبیعت نبودم تر که ما گفتم آیا واقعی ورمو ده سجست کنی برای خودون خام برای نو نسل خو یعنی ما گفتم پاور سجستشن بسیار پاورفول چیز است سجستشن ریزه گپ نگ حساب نکن خاص طور پر اگر شما کس اور دانشورای آزره کس یا مثلا سیاست دانه آزره قبول منه از کلچر و او ریپرزنت منه پیش منه او کس اعتراض نمونه خب از آینده نسل مگیر پیشنه نسل از مو گریر گفته کلچر از مو خو شاید هست واقعی می کلچر از مو است دیگه دنیا هم که مثلا دیگه دنیا توغمنه میگه یار اگر خودی از میگه کلچر از ماست خواسته واقعی است بس مو کست موری صدق مزنه مثلا موری مو تصدیق مونه که واقعی مو زندان طبیعت بوده وی کلچر پروداکت زندانی طبیعت است دیگه یک سوال بود که ما میخوایم که شما دوباره از که خور کن فکر کن و این سیمنه ویدیو در سلسله سوالات است و اگر تایم بود ما آینده ویدیو جوړم تشکر